خب اوی بسوار یه چیزی افتاد دیگه. خب اشکال نداره. اینجاست. بیایم بچه این شیر هافر یا شیر از شیر گیاهیه. خب شیریه که از هافر حالا جو دیگه، یه نوع جوه. خب بعدش آیا خب یه نوع جوه با تخم چیا و چی قاطی کردم دیگه، هل، دارچین، بهار نارنج و اینجور چیزا، همه چی توش هست. حالا بخوریم اول. در واقع الان ظهر ما صبح ماست. نهار، صبحانه، شام با هم. یکی نوشته بود که تو نفرین شده. بابا 100 سال به این نفرین شده های دیگران هم حالا میان میگن که زیبات، امیدواریم ما هم نفرین بشیم. بچه ها نفریناتون رو بیشتر کنید. دارچین، بانوی زیبا مرسی. کاش مارم نفرین کنم. اینا هم گفتم مارم نفرین کنه. این خانمی که گفت نفرین شده که خیلی آرزو دارم مثل من نفرین بشه. امروز صبح که یکم دیر شد، هم به خاطر خوب دوش و هم به خاطر یه سری مشاوره ها و هم کارهای دیگه که خواستم بکنم، یه صحبت خیلی جالبی با مژگان مشکی داشتم. مژگان میبینه که من اون گردنبندش رو با اون رژش رو با اون گوشواره‌هاش رو میزنم، خیلی یه پیام خیلی خوبی رو میده به من و باعث ارتباط دوباره ما بعد از چند سال میشه. بعدم فهمیدم که این علی دولابی هم که بچه ها خیلی ها میشناسه، از بچه های گروه ما بوده، الان اونم استرالیاست، با همین مژگان مشکی و زندگی میکنه و شده همسر ونوس، داماد به قول معروف داماد مژگان شده. بذاریم داچینا رو بجوام. از دهنم در نیار، بعدتون میاد. نمونه های گیرش رو پیدا کنم. اوه ببینیم به این بزرگی، بعد بجویم دیگه. یه قلوب هم کافه بخوریم. به به فکرمور هم و سیب زمینی هایی که با پوست باید بخوریمشون. باید نداره، میخواییم بخوریمشون. خیار آووکادو. کاش زیتون
کلوبچم بچه اینا مایونزایی که برای من اون قاسم آورده بود با بسیاریم امروز استفاده کنیم با اون مرغ کنتاکیا نمیدونم کدوم بخوریم ویچوان دیرارای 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 زوزو من مایونز به ندرت میخورم اما میخورم ما همه چی رو به ندرت میخوریم ولی میخوریم جعفری هم بیاد اینجا جعفری جون بیاد اینجا yes very good پخمور هم بشکنیم خب دوتا پیام ببینیم دیگه آره دیگه بچه امروز توی خب خبرهای خیلی خوبی بود از این جنبه که دیشبم خواب دیدم خوابم هم نصف نیمه تا اونجایی که یادم بود و توی چیز گذاشتم تو کانال گذاشتم بذارید اینم بذارم این ور کسایی که میخوام بیا کانال بیام خانم حنانم که یه مدتی از گروه رفت به دنبال اون لایف چتی که سب کنیم سحر دیروز لایف گذاشت صحبت کرد و حالش هم خیلی خوبه یه ذره از من عصبانی شده بود به خاطر اینکه گفتم در مورد نمیدونم یکی از بچه ها که منو دعوت داشت میکرد سگ شبیه سگ سحر بود من توی یه دفعه گفتم سگ سحرم مرد من یه دفعه گفتم حالا خوب شدم اون مرد سحر خیلی ناراحت شد بعدن رفته با سمیرا صحبت کرده مثل که گریه کرده گفته زیبا چرا درک نمی کنه بچه ها تخم مرغ حالا دیگه باهاش حرف نزدم بذار صبح ببینیم صبح اصلا نتونستم بذار اول بخوریم اول ببینیم که چیه بعدن حالا میریم سراغ سحرم ببینیم که از من ناراحت شده حالا خودش میاد میگه دیگه لایف میذاره میگه واه حس خوبیه بچه اینو بیاریم اینجوری کنیم ببینیم مایونز به قاسم زنگ بزنیم بگیم که تموم شد کنتاکی پنتاکی برامون حالا هنوز فعلا حواسشو نکردیم کنتاکی پنتاکی اوی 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 تخم مرغ بیاد روی این
روی سیب زمینی. خیلی خوشمزه. نشه آدم گوش نشه. پوستش هم چقدر حالا خوبی داره. ببینم من یه دونه سیر داشتم این برون بر. ببینم یه دونه سیرم خیلی خوبه. یه سیر تازه داشتم. سب کنم نم کجا گذاشتم. Where are you? Who is to? وقتی یه چیزی گم میشه ولش کنید، یا خودش پیدا میشه یا پیدا نمیشه. یه ولش کنید، این نیست، اونایی دیگه هستن. ازش من رفتم یه چیزی پیدا کردم از توی یخچال. اینو برای من شهرزاد و هومن آورده بودن. گوجه فرنگی با این. وا خیلی عالی، خیلی. الان میام جواب میدم بهتون. به هر حال حرفم میزنیم. اینو هم بخوریم. کامان بیبی، تو هم باید باشی. بدون تو گوجه فرنگی زندگی مفهومی نداره اصلا. میدونم الان میگید که چی نفهمیدم. یه تخم مرغ کامل تو دهنش جا میشه. نه نصفه بود، نصفه بود. و یکی دیگه اینجا هست، نصفه بود. هیچ وقت نباید به سگ کسی توهین کرد. من نبود توهین نکردم که. من گفتم که خوب شد مرد. کجاش توهینه؟ مرده بود دیگه. حالا دیگه من بگم خوب شد نشو چی؟ من حسم بود دیگه. واقعا برای من خوب شده بود. برای من خیلی خوب شده بود. نمیدونم چرا. اصلا من نمیدونم چرا به سگای خیلی حسودی میکنم. حالا شاید وقت سگاشون میمیره. نمیدونم. اصلا ناراحت نمیشم. برای چیزای دیگه هم ناراحت نمیشم. من نمیدونم. حالا میدونم احساسات خیلی قوی دارن به سگشون و گربشون و اینا. خب اونا اونم دا اونا دارم من ندارم دیگه. این احساسات از من تو من نیست. اونجوری
نمیدونم. حالا ممکنه یه گربه رو ببینم بهش مثلا همون لحظه که هست مثل یه بچه که میبینم بهش حس خوبی رو پیدا میکنم، ولی وقتی میمیره یا در حال مثلا مردنه یا مریضه یا نمیدونم یه چیزی پیش میاد، نمیدونم دیگه. خلاصه اینه، ما توهینی نمی کنیم که، فقط حس خودمون میگه. خب همین آرام نگم میشه یه نوع سانسور دیگه. گربه ها خط قرمز من. خب تو دوست داشته باش گربه ها رو. منم گربه ها رو دوست دارم، ولی وقتی میمیرن ناراحت نمیشم. من انسان هم اینجوری، خودم هم عزیزم، من در مورد خودم هم گفتم من مردم، من اصلا نمیتونم به شما بگم ناراحت نشید، شمایید، من منم. ولی من دوست ندارم کسی برای من گریه‌زاری کنه، گریه‌زاری نکنه و مثلا خوشحال بشه. من میگم اوکیه. توهین نیست که، حس واقعی که دیگه. بعد چیز اومده اسمش چیه؟ دکتر اسمش چی بود؟ یادم بود. دنیا گفت اگه یه آدمی داره میمیره، مریضه، تو مثلا دوست داری بمیره؟ نمیدونم، شاید دوست داشته باشم، شاید نداشته باشم. باید در اون حال، در اون شرایطش باید نگاه کنم. من میخوام بگم احساسات کسان دیگر رو ما توهین ندونیم. طرف الان مثلا میگه من خیلی زیبا دوستت دارم، بعد من میگم من اصلا از این دوست ابراز علاقت خوش احساس خوبی ندارم، خوشم نیومد. الان یه خانومی اومده میگه چرا اون فردی که ابراز احساسات کرد تو مثلا برخورد خوبی باش نکردی؟ گفتم به خاطر اینکه ابراز احساساتش برای من شکلیه، تو وجودم نمیره، یه چیز علکیه، بی محتواست. همه چی رو با پوست میخوره. آره همه چی که نه، سعی میکنم. یعنی این الان پوستش رو میبینید، یه سر پوستش یه جوریه که اینو میخوام بکنم دیگه. اینو شست با چیزم، اسکاچم شستم دم نرف، ولی یکم پوست اینجاشو میکنم دیگه، خیلی خوشایند نیست. بقیهشو میخورم، این برشو میخورم با پوست. الان یکی مثلا یه بار یه جایی شما یکی میمیره گریه میکنید، یه جایی یکی میمیره میخندید، دو تا حس متفاوته دیگه. توهین نیست که. ما باید بیایم مثلا مثل اینا بگیم آه چرا ماه محرم تو نمیدونم خندیدی، آواز خوندی؟ بابا تو برو گریه تو بکن دیگه، چرا بعد برای دیگران میخوای که دیگرانم گریه کنن؟ این توهین محسوب میشه. آه چون من دارم گریه میکنم تو هم باید بیای سیاه بپوشی و ادای گریه در بیاری. نه بابا، اینا چیه؟ من قبول ندارم. یکی بیاد مثلا من پدرم فوت کرد. حالا فوت نکرده ها.
اصلا نمیدونم کجاست. بیاد خوشحالی کنه، میگم خب برو خوشحالی کن. توهین به من نیست که، خوشحالی دیم. آها باشه باشه، باید بیایم الان. یکی هست که دیگه خیلی مدام فوش میده، بده اشکال نه. نه اسمش احترامه که تو فاقدشی. آره من فاقده چنین احترامیه، من برای همیشه یه سری اصلا منو به مراسم تشییع جنازه و اینجور چیزا دعوت نکردم، نمی کنم، چون شاید یه دفعه دیده اونجا خندیده. ما غیر عادی، شما عادی. بچه های کوچیک، احساساتشون خیلی واقعی تره. سیب زمینی با تربچه. آخه خنده نداره مردن. خیلی ها که میان اینا رو، یه سر کسانه که اعدام میکنن هورام میکشن. هورام میکشن، آفرین میگن، شادی میکنن، هل هله میکنن. پس مردن تا مردن داریم، آدم داریم تا آدم، شرایط داریم تا شرایط. من وقتی این حس رو ندارم، ندارم دیگه. من توی چیزم این همه آدم ها شرکت کردن، منو میدونی چقدر کسا آنفالو کردن که چرا این همه اعتراضاتی که توی پارسال شد تو بی احساس بودی. خب ما هم گفتیم مثل خدا داریم عمل میکنیم دیگه. مگه خدا، خدا نهایت بی احساسیه. خدا نهایت بی احساسیه، یعنی تعادل در احساسات یعنی بی احساسی. زیبا لباست بهت میاد، مرسی. این هم یه سیب. و این سیب زمینی ها که رفتم بگیرم، اون خانم و یه فکر کنم پار برادرن یا زن شوهرن یا چی، بعدش فکر کنم خواهر برادرن، بعد گفت ما همه سیب زمینی هایی که پرورش میدیم همه شون رو میشه با پوست خورد. چون من گفتم من دنبال، من میخوام سیب زمینی رو با پوست بخورم. خب تو کم میاری میگی خدا هم اینطوره. خب خب خدا اگه اینطوری نیست، خب بگید احساساتشو نشون بده دیگه، بگید نشون بده. ما یه بار رفتم چیز حرم امام رضا، بعدش اونجا وایستاده بودم،
دیدم تو این دعا میگن که تو دعا میخونن که السلام علیکه یا امام نمیدونم رضا یا فلان، بعد اونم میگه جواب سلام شما رو میده. خادمه رو صدا کردم گفتم اینجا نوشته شما وقتی سلام میکنید جواب سلامش رو امام رضا بهتون میده. گفت بله حتما. گفتم وایسا اینجا، من الان سلام میکنم تو هم بشنو، بعد ببینیم دوتایی شاهد شد دیگه. این جواب سلام هم میگه. بعد یه دفعه یه نگاه کرد، گفتم وایسا من میخوام سلام کنم، ببین جواب سلام میشنویه. نه با دلت باید بشنوی. گفتم بابا دل ما جای تپش جریان خون و قلب ما جای تپشه، ما صدای از دلمون هم نمیشنویم. من شما میگم که خدا هم اینطوره، خب بپرسید ببین جوابش چیه. Very good. خوبی نه چیز کردم، ننداختم که نمینداختم دور، چون من انداختم دور خیلی برام. خب اینم تخم مرغ بعدی. چند تا سیب زمینی خوردم؟ بشمارید. چند تا سیب زمینی بود؟ 5-6 تا سیب زمینی بود. نه بابا 5-6، 7-8 تا سیب زمینی بود. خلاصه زیاد چیز نشید، احساساتی نشید و اینکه آی بی احترام. احترام اینه که خودتو مثلا ناراحت نشون بدی، ناراحت موقعی خودتو نشون بدی که ناراحت هستی، وقتی نیستی نیستی دیگه، وقتی نیستی نیستی. وقتی ناراحت نیستی چه میخوایی رول آدم ناراحت رو بازی کنی؟ که مثلا احترام بذارید، ما این احترام رو نمیخوام. همین رولیه که برای منم بازی میکنه. خیلی زود اینم اینجا، اینم این اینجوری، اینجا اینجوریش کنیم و فلفلی و بچه ها بودن یه نصف تخم مرغ اینجوری گذاشت. آفرین اینجا خود ناراحت نیست. آفرین خودمون رو ناراحت نشون بدیم که احترام میخوایم بذاریم، به احترام بذاریم. اینجا طرف خودتو علکی نشون میدی که ناراحتی، اونجا عروسی علکی نشون میدی خوشحالی، در حالی که از مثلا کلن ناراحتی. اونجا نشون میدی که نمیدونم مثلا خواهرت اومده، نمیدونم خواهر شوهرت اومده، بفرمایید خواهش میکنم خونه مال خودتونه، همه چی میشه رول دیگه، همه چیتون میشه رول. بعد از یه مدت میبینی به خاطر بچه اومده خودتو میزنی به چیز که مثلا فرض کن که بچه هست بذار رعایت کنی، اون یکی میگه مریضه بذار رعایت کنیم، اون یکی میگه زنه بذار رعایت، اون یکی میگه حاج آغاز رعایت کن، اون یکی میگه نمیدونم فلان. بعد زندگیت میشه چی؟ همش احترامای کاذب. ما
منو یه خانومی دعوت میکنه، میگه من خیلی دوست دارم که نزدیک هامبورگه، خیلی دوست دارم برات غذا درست کنم. خب هر وقت دوست داری بیا. منم گفتم همین فردا. یه دفعه گفتش که نه صبر کن، این سگ من مریضه، بذار یه عمل جراحی داره. خب منم بدنم اینجور نشون داده بودم برو سگه بمیره، یه دفعه از دلم گذشت. شاید اگه مثلا اون خانمم گفت نه اشکال نداره بیا، من به اون سگه حس بدی پیدا نمیکردم. اشکال نداره که میخواد مثلا دو هفته دیگه عمل بکنه، سگم اونجاست، بعد به من مثلا میگه که نه بذارین بشه. خب بعد علت چیه؟ سگ است. خب بعد شما میخوای من حس بد به سگ پیدا نکنم؟ خب پیدا کردم دیگه. در واقع حس بد باید با خود اون فرد پیدا کنم که خب بابا چرا این چیز میکنی سگو چه. ولی همون لحظه تا سگ رو میگم ما اینجوری جواب از جواب که ندادم ها بهش، از دلم گذاشت. خودش نمیدونه ها، حالا شاید لایو منو ببینه اصلا بگه نمیخوام دعوتت کنم حالا که به سگ من اینجور کرد. بیا دیروز انواع غذاها رو از من میپرسی، چیا دوست داری؟ آشرشته، این، اون، قیمه، بادم، این، فلان، بهمون، ما مالا داشتیم لیست میدادیم. بیا امروز به خاطر این مسئله ممکن اصلا بگه فرتیگ آس دیگه نمیخوام بیای. تو گفتی به سگ من اینجوری، ممکنه اینم بگه لایو من رو بشنم. بیا یا مثلا سحر انتظار بیمورده دیگه، زیبا چرا درک نمیکنه؟ بابا مگه من بهت میگم گریه نکن برای سگت؟ مگه من میگم به سگت ناراحت نشو؟ من با خودم گفتم خوب شد مرد. هر جور فکر میکنم میبینم که من غیر از این اگه بگم اشتباهه، غیر از این غیر واقعیه. حالا من چی رو باید درک کنم؟ حالا چی رو باید درک کنم؟ میشه به من بگید چی رو باید درک کنم؟ دارم سیر میشم، دارم سیر میشم. خب چرا رفتی گریه کردی سحر؟ برای چی رفتی گریه کردی که زیبا این حرفو زده؟ اصلا برای خیلی این از دل من میگذره، جرأت نمیکنم بگم. شما فکر میکنید من سگای سمیرا رو دوست دارم؟ اصلا اصلا دوست ندارم، دوست ندارم دیگه، چیکار کنم؟ دوست ندارم. حالا شاید به خاطر همین مثلا یه بار ما گفتیم که سیما، به این سیما سپر، من از دختر تو بدم میاد. او تو از دختر من بیا، نمیدونم دختر من نمیدونم کونشم بخور، نمیدونم آسماسی، نمیدونم چی فلان زیبا. بابا من این مگه نمیگید خود داشتی میگفتی زیبا؟ بیرحمانه احساساتتو بگو. من نمیدونم چرا از این، من اصلا دخترتو ندیدم، واقعا شاید اصلا ببینمش خوشم بیاد، ولی خب از دختره بدم. نمیدونم یه حس نفرتی بهش دارم، شاید به خاطر اینکه احساس میکردم که زیادی هی دخترم میکنی. مادرت هم که فوت کرده، مادر سیما سپر که فوت کرده، من از اونم بهش بدم میاد، از مادرشم. مثلا فکر میکنی من بهش میگم خدا رحمت کنه ارواحتون رو بیامرزه، نه خدا ایشالا، وای ایشالا آخرین غمت باشه، نمیدونم چی اینا نیست تو درون من، اینا نیست. حالا این خانم سیما سپه ناراحت، این توهینه. خب بابا حس دیگه، حس منه. تو الان بیا بگو که زیبا من
از نمیدونم از خودت بدم میاد. خب میگم بافرین، مرسی که حست تو بیان کردی، این توهینه، حست دیگه، حس واقعی درونت دیگه، این کجاش توهینه؟ بله از اون بر شما میگید که بیا حساتو بده، بفرم حسامو میگم دیگه. من الان هم الان البته مثل اون موقع نه، الان که دیگه مثل اون موقع نیستش که مثلا اون موقع واقعا یه حس خیلی بدی پیدا کرده. دخترم یه بار دیگه هم یکی بود، یه خانمی اومده بود، رفته بودم خونهش، من رو دعوت کرده بود، من قضا میخوردیم، یه دفعه قضا رو اینجوری میکنم، این برای دخترم، انقدر من بدم اومد، من زنی که بردار اول برای دخترت بردار اونجا، قضایی که گذاشتی جلوی ما داری برمیداری برای دخترم، دخترم اینو فعلا میکنم، دخترم اینجوری، وقتی دخترت نیست بچه هی دنبال دخترم میکنی. من حس احساس بعدی به من دست میده، حالا میگید حسادت، بگید هرچی، خب اسمش رو شما بذارید هرچی دوست دارید، وقتی اون لحظه این حس به من دست میده، دست میده دیگه. من یکی از این بچه ها بود، اینقدر سگم میکرد که بهش گفته بودم وای سگ من قربونش برم، وای سگ من فلا اینا، طوری شده بود که واقعا اون سگ چیزی نداره، ولی گفته بودم که بیاد جلوی من یه لگد میزنم بهش، جبران این چیزای تو بشه دیگه، سگم ای وای فلا، همه چیز من سگمه، برو بابا برو به سگت برس دیگه، یه ساعت میخوای با من باشی سگر رو ول کن، یه ساعت میخوای با من باشی هی سگم نکن، میخوای با سگت باشی برو بفرما، این تو و این سگت. طرف میاد یه داستان تعریف بکنم یه ذره بخنده، یکی از دوستای من میگفت من خیلی از یه دوست دختری داشتم، راست میگفتید این همه سیب زمینی، ستاش موند و این تخم مرغ هم موند و حسابی هم سیر شدم و نونا، خیلی من کلی نون آورده بودم، فکر میکنم اونا رو هم میخورم. میگفت من وقتی یه دوستی داشتم، میگفت یه دوست دختری داشتم، وقتی باهاش میخواستم سکس کنم، وسط سکس یه دفعه میگفت مثلا هوشنگ به نظر تو فردا مهمونا که میان من تو قابلمه 4 نفری غذا بپزم یا 8 نفری؟ قابلمه وسط سکس میگو قابلمه 8 نفری یا قابلمه 4 نفری؟ اینم گفت بلند شدم گفتم برو جمع کن بابا، برو به همون قابلمه هات برس. میخوای الان این غذا رو بخوری؟ وقتی که با این غذا هستی هی نیا بگو که قرمه سبزی یه چیز دیگه است، فلان خیلی چیز دیگه است، معلومه این غذا میگه قرمه سبزی، الان فکر قرمه سبزی هستی، الان منم بهت میگم چیکار کنم، چی جوری میشه، کوفتت میکنه. در حال زندگی کردن در اینه که شما به اون واقعیتی که روبروی شماست، با اون چیزی شما الان داری، من الان در غذا میخوام بخورم، هی اینم اینجا با یکی چت کنم، اینم من، خب معلومه این تربچه حس واقعی خودش، احساس خودش، نمیدونم مزه خودش، تمام این چیزای خود، اینم شعور داره، فکر میکنی نمیفهمه؟ نه میفهمه، فردا که من میمیرم میشم همینا، فردا من میمیرم میشم همینا، شاید همین پدر بزرگ منه که من دارم میخورمش، به نظرتون چرت بیاد؟
حالا هی بیام از کسی حرف بزنم، دارم سیکس میکنم از به قابلامه فکر کنم، دارم غذا میخورم از یه سر چیزای دیگه، نمیدونم دارم با این هستم، دخترم منم فلان، سگم. او گم شو بابا. بعد هم میگه که من وقتی یه کسی زنگ میزنه میاد خونه من، یه تلفنی به من زنگ میزنه میخوره فردا میگم آره دیگه، فردا میگم دارم جد به من که کسی زنگ میزنه، دیدید یه سری بیرید خونه یه کسی از ایرانه، مثلا یک آقا ما اینجا برگ چغندر میمونیم اینجا، این خانم داره با حسن قلی خان داره حرف میزنه، هی حرف میزنه. من یه بار به یکی گفتم ببین میخوای تلفن جواب بدی؟ وقتی من اینجا هستم همینطوری تلفن نمیشه جواب بدی، اینجا برگ شغندر که نیستم که، شما یا با میذاری تو تلفن رو میذاری توی یه چیز، منو اینوالف میکنی تو اون تلفن تو اون صحبتت، یا اینکه بگو بعدم، یا اینکه من الان برم به کار دیگه هم برسم تو برو با اون صحبت کن. احترام واقعی در واقع به اون حال شماست، حال لحظه‌ای که هستید تو اون لحظه با هر کسی که هستید. بلند میشه میره مثلا فرض کن که تو یه سر رفته اونجا یه بحثای علکی و چرت و پرت رو داره انجام میده، این کسی که واقعیت زندگیش اینجا مونده اون هیچ، اینا بمونه برای بعد. سیرم کرد، سیر شدم، اینا بزنم اینجا، اینم بره اینجا کرفتی خوب بود، اینم بره اینجا چای بیاد چرا اینجا توش از اون فلفلای گرون هست، این از این فلفل گرون هست، این از اون فلفل گرون هست، اینا نمیشه میتونم دم حالا برو این فلفل گرون ها برم روی سیر زمینی گرون ها ارزون، اون در واقع فلفلیه که ما استفاده میکنیم، اوی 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 چه فلفلیه، ویلی گود، نام بزنم اینجا بعدش شما رو بیارم یه ذره جلو تو برو سر این خدا رو شکر میکنی که من سیر شدم آره شکر کن باشه خب لبم چه تیره است؟ آره سوال خوبیه، اومدم برای اون استوری که میخواستم بذارم یه از این روژای چیز زدم، از این روژایی که خشک میشن و میمونن و الان ببینید اینجوری کنم نمیاد، ببینید اولم امتحان کردم خوش از این روژای چیز زدم
رنگش هم تیره است. اینجا قبر چنده؟ نمیدونم. فقط میدونم که مردن خیلی گرونه اینجا. مردن خیلی گرونه. عاشق گناهاتم باش. زیبا برای الزایمر چی بخوریم؟ هیچ. بابا بذار الزایمر هم شدی شدی دیگه. شدی دیگه. حالا میخوای یه چیز خاطراتت یادت بیاد. بل کن یه چیز یادت رفت رفت دیگه. باشه خرجش با تو. خب اول بده تو خرجش. نه نمیشه. میگه تو ببین خرجش با من. اول خرجش رو بده بفرست بعدم. خب نه بمیری که چالت میکنن. نه چال نمیکنم. ممکن بسوزونم. بعدش بعدم که منم که خودم رو به دانشگاه و فلان و اینا هدیه کردم جسدم رو برن آزمایش بکنم. خب داشتم یه چیزی یه خاطره یه چیزی با مزه بخواستم بگم یادم رفت. یادم بندازید بهتون بگم. جالب بود زیبا بیم. آره چیز مشگاه میگفت زیبایی مد این سال امکان نداره روزی چاش پنج شیش بار از تو من یاد نکنم تو خونه. زیبا اینو گفته جملات زندگی منو تغییر دادن و و و و خیلی 5000 یورو میگیرم میسوزنم برای زیبا. خیلی گرم. آره بیا. خب الزایمر هم نمیتونی باش و شما دویه تلفظش کن. ما زیبا چرا وقتی هزینه میگیری برای مشاوره به کارات میرسی و ورزش میکنی؟ آفرین آفرین. آره ازشون میپرسم دیگه. امروز مثلا با تمام باش مژگان که حرف زدم ازش پرسیدم گفتم میتونم به کارام برسم؟ گفت اتفاقا حس خوبی میده. دیگه من اتاق رو جمع کردم این سبزی ها رو درست دیدید که من اینجا درست نکردم قبلا آماده بودم تو لایو مقدماتی هم درست نکردم. خیار رو بریدم تروبچه ها رو شستم سبزی ها رو شستم سبزی ها رو آبش رو گرفتم بعد لحاف دوشک رو جمع کردم حموم رو درست کردم حموم رو دیگه تمام مدت اون با من بود. بعد یا بچه هایی که هستم بهشون میگم که اگر میشه با هم دیگه من برم پیاده روی که هم پیاده رویم بشه اون موقع وایس کال میکنیم. خب دیگه اگر بو هستن کسانی هم که قبول نمیکنم میگم ما میخوایم تو بشینی چون ما هزینه مشاورت رو دادیم بشینی و ما نگاه کنیم با هم صحبت کنیم. این دیگه اختیار اوناست. وقتی اونا انتخاب میکنن دیگه قدر رو را صرف شد. شما چقدر زیبایی جسمی و روحی دارید. آره زیبا میبینی حجم کامنت های منفی چقدر کم. آره واقعا راست اینجا کامنت های منفی خیلی کم در شد. آره زیبت زیبا معدت رو بگو اهدا نکنن. او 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 شاید تو صف وایستن برای معده من. خیلی دوستم داری. آره خیلی دوست دارم منو. بچه ها چیز خیلی خوب بود این دوره همیه دیروز. خیلی خوب بود به خصوص این که سعیده و سپیده هم رفتن چیز رفتن خونه شکوفه. در واقع دوره همی تبدیل شد به زندگی درمانی و خیلی خوب بود. بعد چقدر بچه ها ماهرخ بذاری لایبرم که هستش ماهرخ خیلی جمله قشنگی رو گفت. گفت زیبا
من قبلا کسی رو رو خونه راه نمیدادم، میگفتم باید بشناسمش. الان این همه آدمی که نمیشناختم همه رو راحت خونم راه میدم. بعد میگفتش به من قبلا فوش میدادن، جواب میدادم، الان مثلا جواب نمیدم. بعد میگفتم برم از طرف شکایت کنم چی چی چی، الان اهمیت نمیدم. گفتم تحولات خیلی بزرگیه، خیلی عالیه. خب من دوست دارم ولی خیلی خودخواهی، خیلی دیگه زیادی. خب شما هم امیدوارم خودخواهی. آها داستانت یادت نیومد؟ کدوم یه داستانی میخواستم آره تعریف کنم براتون. آره یه داستان جالبی بود. آره مهم نیست، یادمون میاد، بلش کنیم، همینطور همه چی خودش یادمون میاد. بعد چیزه افت مریضیش، مریضی ریه، پا، قلب، همه این چیزا هست دیگه. تو هر کی به تو کمک کنه یه روانی مثل خودت. خب کمک نکنین دیگه، کمک نکنین. تو هم خودت جزو کمک کننده ها هستی. زیبا منم دوست دارم با تو زندگی درمانی کنم. خب دنیا تو جنگ، تو در صلحی. آره بابا برم خوشنو اینقدر بکشم بکشم. به ما هم که رسید دیگه، ما هم کشته شدیم دیگه، شدیم دیگه. بمب اینجا افتاد افتاد دیگه. اون لحظه که بمب میاد میگیم الو داری میای منو بکشی؟ باشه، بای بای زندگی. همینجا اعلام میکنی به کارت نداری. آفری، خوبه، برو با هر کس که دوست داری باش. نهار شام نمونه دیگه، اینا نهار شام بود دیگه، همش با هم بود. این حالا احتمالاً این بقیه رو شاید شه عصری برم بیام، حالا پیاده روی هم برم. فوزیه خبری ندارم. چرا تبابت نمی کنی؟ چون اون تبابتی که شما منظورتونه من گذاشتم برای خیلی ها که دکترایی که تو صفن بیکارن، انقدر موندن کار از کار بیکار شدن، انقدر دکترای مختلفی هستن که بیکار شدن از کار. حالا من بیام، من جا رو برای اونا باز کردم و کارهایی که دوست دارم میکنم. عاشق حرفاتم، دوست دارم. من پیج سحر رو میخوام، پیج سحر، سحر پیج سحرم الان میزنم اینجا. حس خوبیه دیدادان دادان دادان دادان. بیاید اینم پیج سحر بفرمایید، برید پیج سحر. خب زیبا، خب اینم از این. در مورد یه سوالی هم که پرسیدید بالا، یه چیز راز آرامشت، اصلا جهان همه چی هستن. شما الان مثلا میخواییم بگیم چیم آرامه، آرامش ما رو میخواد به هم بزن. یکی میاد از تو شکایت میکنه، خب بگو شکایت حقه. یکی میاد مثلا فرض کن تو رو تهدید میکنه، مثلا میخوای بگی آره دیگه، میخوای بگی که باشه دیگه، میخوای بیا ما رو بکشی، بیا بکش. یکی میاد میگه که نه من تا دیروز با تو بودم، من امروز عاشق یه زن دیگه شدم، میخوام برم. بهش میگیم خب بای بای برو، خوبه خوبه که عاشق شدی. یکی میگه زیبا من نمیخوام با تو باشم، از تو بعدم اومده. میگم اشکال نداره، تا همین امروز که بودی خوبه، مرسی، متشکر، بعد برو به سلامت. یکی میگه نمیدونم هر چیزی که به اتفاق میفته خیره، هر چیزی در این جهان اتفاق میفته خیره. حالا من میخوام بیام برای چی ناراحت باشم؟ برای چی؟ برای این که نمیدونم فرض کن که یکی نمیدونم، ما الان دنبال ناراحت شدن باشیم باید بگیم گرسنگان آفریقا، ای وای نمیدونم بمب اونجا شد، ای وای بچه های فلسطین اونجا هستن تو چطور میخندی، آی اونجا نمیدونم کرونا شد، اونجا فلان شد، اونجا بهمان شد. برای این که تو لذت نبری و آرامشت خودت به هم بزنی صدها دلیل میتونی هر روز پیدا بکنی. اما یکی مثلا خبر مرگ دوست تو میاره، مثلا وای وای مرد، اون نخ اشکال نداره، مرگ حق است و منم مردم، همین کار بکن. میام میگن نمیدونم فلانجا سیل اومد، خب اومد دیگه چیکار کنیم، اومده دیگه، اونجا چه سیل اومد، میگیم اون برم زلزله شد، بفرما دست گهورد، زندگی دیگه ایناست. حالا ما میخواییم موقعی هم که میخواییم بمیریم میمیریم دیگه، راحت میمیریم دیگه. هر وقت مرگ اومد ازش میترسیم، هر وقت مرگ اومد ببینیم چیای ترس داره اصلا. بعد
لایو نونا برو. نونا الان لایوش منو ببره، باید اصلا افتخار ببینیم میدم. شاید نونا به من افتخار ندن که ما بریم تو لایوش. آها، یعنی برم لایوشو ببینم، ببینم لایوشو ببینم، منظورت اینه؟ فکر کنم بری تو لایو باش بذاری. گفتم که افتخار اگر دادن دیگه، شاید ما دیگه الان در اون حد نیستیم که دیگه باشون چیزه با ما لایف بذارن. اما اگر میگی که خیلی هنرمنده، خب هنرمند که هست، در خیلی زمینه ها واقعا هنر داره دیگه، به خصوص این مثلا. مرگ وجود نداره، همش تولده. آفرین، تغییر شکل دیگه. مرگ خودش یه نوع تغییر شکله. آها، افسون پست نونا رو استوری کرده بود. خب پس اینه دیگه، افسون که استوری کنه، افشون استوری کنه، خب اینجوری چیز میشه دیگه. خوب کاری کرده دیگه، باعث شد که کلی نونا فالووراش ما تشکر میکنیم از افشون. اتفاقا افشون یه موقعی هم برای من این کارو کرد، فالوورای منم اینجوری رفت باید. با این که چجوری میشه با خود صحبت کرد؟ شما بیایید همون تلویزیون، من خیلی راحت در دسترس همه. چهل سالگی کجا بودی؟ تو هامبورگ بودم دیگه. 40 سالگی من 38-39 سالگی اومدم هامبورگ. 39 سالگی. زیبا، علاقه به جمال تو دلت هست هنوز؟ من علاقه به تو دل من به همه هست. این حنانه رو من ادب نکردم، حنانه حرفامو زدم و خیلی خوب اتفاقا حنانه برخورد منطقی کرد، برگشت خیلی با راحت احساسشو بیان کرد و همطور که تو نمیخوای، منم که نمیخوام از تو یه مدتی، میخوام فاصله بگیرم. فاصله گرفتنش خیلی خوبه، مادر پدرش هم خوشحال میشن دیگه که اون از ما و گروه ما فاصله گرفته. این آرزوی مادر و پدرش بود، خب خوشحالیم که اونا به آرزوشون رسیدن. میگه من آرزو کردم که وقتی به مردم بیام برینن تو قبرم. باشه، خوبه، اتفاقا خیلی خوبه. الان بچه یه خبری شنیدم در رابطه با این که اولا که کمپوست، این ریدن ها و این گوه و این جور چیزا رو الان دارن تبدیل میکنن به کمپوست، و حتی یه دانشمند ژاپنی یا کجا، حالا اگه شد براتون استوری میکنم، یه گوشتی رو تهیه کرده از مواد همین گوه و این جور چیزا، مدفوع اینا. حالا فر اتفاقا میگفتن که اینم بعدم نیست، این بالاخره سیرکولیشنه دیگه، جریانه دیگه. خب میره به طبیعت، این گوه میره دوباره مواد غذایی میشه، بعد دوباره میاد این ور اون ور. اون چیزی که از نظر ما خیلی ممکنه منفی باشه، از نظر خیلی ها مثبته. از نظر خیلی ها نه، خیلی از این موجودات جهان، اون چیزی که برای ما ممکنه بدمزه باشه، برای خیلی خوشمزه باشه. پس ما وحدت وجود رو قبول کنیم و بدونیم که همه چی در این جهان خوبه. برای من، برات میخوام میوه خوش بفرستم. خب حالا فعلا بیا تو تلگرام ببینیم که چیه. توی اینستاگرام همه دارن برای من خیلی چیزا میفرستم، ولی وقتی اومد تو تلگرام واقعی تر میشه. خب بازگشت به طبیعت، آفرین، بازگشت به طبیعت. این که الان بیام مثلا فرض کن طرف اومده ریده رو قبرش، خب برین، اشکال نداره. خاکم همینه دیگه، خاکم همون گوه دیگه، گوه هم همون گله دیگه. انسان هم از چی میگن؟ قرآن هم برگشته گفته انسان از گل آفریدیم. در واقع یه ذره اونجا در واقع همون گل هم گوه دیگه، فرقی نمی کنه، همین هم هست. خب بچه ها تقریبا دیگه به چیز رسیدیم. خیلی هر بچه ها حرفاتون رو یه سر زنید، ولی صبحانه خیلی خوب، صبحانه نهارشام خیلی خوب بود. حالمون رو بد نکن، واقعیت داریم، واقعا همینه.
برید اونجا ببینید که الان شما اصلا از یه موقعی به یه جایی میرسید که اصلا از هیچ چیزی در این جهان حس بدی پیدا نمی کنید و همه چی براتون یه بخشی از این حقیقت، بخشی از این واقعیت، بخشی از این جهان، بخشی از این میشه. همه چیز در جایگاه خودش براتون. میدونید که تمام این حشراتی که ما ممکن ازشون بدمون بیاد، اگر فقط 4 دقیقه در سطح جهان نباشه، نسل انسان سریع از بین میره. دم پدر و مادر حنانه گرم. خب باشه، گرم. امیدواریم که اونا موفق و سالم و خوشحال و شاداب باشن. فعلا که الان با ما دیگه مبارزه نمی کنن و مادرش هم که اومدن تو دور همی ما و خوب بود، ما هم براشون آرزوی خوبی میکنیم. خب بچه ها، بای بای تا بعد.